یافته‌های باستانی و آثار برجای مانده از پیشینیان بیشترین نقش در مورد آنچه ما امروزه درباره باستانیان می‌دانیم را ایفا می‌کند. یافته‌هایی که گاهن توسط خود پیشینیان برای آگاهی دادن به آیندگان ایجاد شده‌اند و یا یافته‌هایی که با بررسی و مطالعه پژوهشگران ما را با سبک زندگی و یا اتفاقاتی که در گذشته رخ داده است آشنا می‌کند. آیا تا به حال با خود فکر کرده اید که دلیل وجود مجسمه هایی از انسان های دورگه چه میتواند باشد؟ آیا این گونه تصاویر و ارواح سنگی از وجود این موجودات در گذشته خبر میدهد یا تنها تخیل و زاده ذهن خالق این آثار است؟ ما میدانیم در گذشته های دور این افراد که تصاویر و مجسمه ها را در نقاط مختلف دنیا خلق کرده اند با یکدیگر هیچ ارتباطی نداشتند که تبادل نظر کنند. مگر ما ققنوس را افسانه نمیپنداشتیم؟ اما همانطور که دانشمندان کشف کردن پرنده ای را یافتن که 250,000 سال پیش میزیسته و شباهت بسیار زیادی به ققنوس، به قول ما پرنده افسانه ای دارد. در عقیده محققان این آثار میتواند دارای مفهوم و پیام جدی باشند. سالها پیش محققانی چون اریک فون دانیکن و یا والتر ارنستین در کتاب خود با عنوان روزی که خدایا مردند ادعا کردند که تندیس‌های موجود در مصر، بابل و ایران که انسان‌هایی را با سر حیوانات نشان می‌دهد و یا حیواناتی مخلوط از چند حیوان مانند ابوالهول که سر انسان و بدن شیر دارد همگی روزگاری وجود داشتند و فقط برای تزیین ساخته نشده بودند. اما به گفته محققان علم به این نتیجه رسیده است که برای خلق این موجودات دورگه تنها می‌توان یک راه وجود داشته باشد و آن تکنولوژی ژنتیکی است، چون در جهان طبیعی جفتگیری میان دو نوع حیوان مختلف نتیجه‌ای در بر ندارد. راستی چرا برای بیشتر این موجودات دورگه بال می‌گذاشتند یا چرا انسان‌ها را بالدار نشان می‌دادند؟ امروزه علم ژنتیک مخلوطی از حیوان و انسان را کیمرا می‌نامد. کیمرا حالتی است که سلول‌های متفاوت از نظر ژنتیکی همگی از چند نوع زیگوت منشعب شده‌اند. مرکز اصلی شروع چنین دستکاری ژنتیکی بر اساس متون باستان مصری و مخصوصاً الواح زمرد از سرزمینی به نام آتلانتیس شروع شد. بر اساس ابرس پاپیروس در 12,000 سال پیش گروهی متشکل از 9 موجود درخشان به زمین آمدند. یکی از آنها با نام تاوت کسی بود که دانش کیمیاگری و دخالت در طبیعت را به بشر آموخت. این دانش مبنی بر روی 2 ستون زمرد حک و نگهداری شد. این دانش تا پیش از این فقط در دست خدایان بوده است، اما بعد به انسان تعلیم داده شده است. به این دانش بعدها دانش هرمس هم گفته شد، زیرا یکی از فرعونهای مصر به نام هرمس کیمیاگری بسیار ماهر بود و در دوران او شهرهای عظیم دنیا از منفیس، بابل، اور و ایران شهر مدارس بزرگ کیمیاگری داشتند و الواح زمرد را تدریس می‌نمودند. مسلمانان نیز این داستان را با نام هاروت و ماروت می‌شناسند. هاروت و ماروت نام 2 فرشته بود که آمده بودند تا به مردم جادو بیاموزند و به آنها کمک کنند تا جادوی جادوگران را باطل کنند. موضوع جدی‌تر می شود وقتی بدانید که جابر ابن حیان کیمیاگر مشهور ایرانی در بیش از 120 کتابی که نوشته است یافته‌های کیمیاگری خود را شرح داده و در یکی از کتاب‌های بسیار معروفش به نام کتاب سنگ‌ها طرز به وجود آوردن چنین موجوداتی را آموزش داده و حتی فراتر از آن هم رفته است. بر اساس کتاب آلبرتوس مگنوس، اسکندر مقدونی هر 2 ستون زمرد را در مقبره هرمس یافت و با خود به هلیوپولیس برد و در جای امنی قرار داد و سپس شهر اسکندریه را بنا نهاد. به گفته متون کشف شده تعداد بیشماری از این موجودات عجیب و گاهن ترسناک ساخته شده‌اند تا جایی که زمین پر از فساد و تباهی گردید و خدایان برای پاکسازی زمین طوفانی را فرستادند. این مسئله در کتب دینی نیز منعکس شده است به استثناء کلمه خدایان. طبق متون به دست آمده عبور سیاره نیبرو طوفان را ایجاد کرده، اما باید توجه کرد که زمین بیش از فقط یک طوفان به خودش دیده است. بیشک می‌دانید که همین موضوع در کتیبه‌های سومریان ذکر شده است و قطعاً می‌دانید که کتیبه‌های سومریان هم دلیل این طوفان بزرگ را سیاره نیبرو می‌دانند. وقوع طوفانی که ما آن را امروزه طوفان نوح می‌دانیم و سیاره‌ای که ناسا نه آن را تایید می‌کند و نه رد. برای مثال در تازه‌ترین ویدیو که ناسا منتشر کرد، دیوید موریسون در ابتدا وجود سیاره نیبرو را رد کرد. سپس گفت بر فرض اینکه باشد هر 3600 سال یک بار از کنار زمین رد می‌شود و خطری برای ما ندارد. سپاسگزارم که با من همراه بودید. لطفاً برای دریافت ویدیوهای بیشتر از ما بر روی دکمه سابسکرایب بفشارید.